سلام دوستان، امیدوارم که همگی خوب بوده باشین. امروز با یه ویدیو فوق‌العاده جالب اومدم سراغتون، مخصوصا برای کسایی که عاشق دسر و شیرینی‌پزی و کیک‌پزی هستن. این ویدیو خیلی میتونه کمکتون بکنه. می‌دونید که برای دسر، شیرینی و کیک یکی از اولین موادی که مورد احتیاج هستش آرده و اونم آرد معمولی نه، تو بیشتر موارد آرد شیرینی‌پزی باید داشته باشین که مجبورید برید این آرد رو به صورت آماده خریداری بکنید. ولی اگه بهتون بگم که خیلی راحت میتونید از آرد معمولی توی خونه یه آرد شیرینی‌پزی خوب تهیه بکنید و دیگه لازم نیستش که همش بیرون برید قیمت بالاتر آرد شیرینی‌پزی بخرید. شما میتونید آرد شیرینی‌پزیتون رو خودتون آماده بکنید، فوق‌العاده راحت، باورتون نمیشه. عین آب خوردن. 1 2 3 بریم ببینیم چجوری درست میشه. مواد لازم به نسبت هر یک پیمانه استاندارد یعنی 120 گرم آرد معمولی. آرد معمولی 1 پیمانه یا 120 گرم، بیکینگ پودر 2 قاشق چایخوری، نمک 1/2 قاشق چایخوری. در یک کاسه بزرگ آرد رو اضافه بکنید، بیکینگ پودر و همچنین نمک رو اضافه بکنید. مقداری با همزن دستی آرد رو مخلوط بکنید. سپس در ظرف دیگه آرد رو کاملا علک بکنید. علک کردن آرد رو 2 بار انجام بدید تا مطمئن بشیم یک آرد یک دست به دست میاد. آرد شیرینی‌پزی شما آماده است.